سلام دوستان عزیز، امیدوارم حالتون خوب باشه. من امیر وایتی هستم و خیلی خوش اومدید به اولین ویدیوی من. بچه اومدم امروز بهتون آموزش اینو بدم که با چطوری وارد فری فایر بشید و بازی کنید فری فایر رو. بچه اول از همه اینو بهتون بگم که نت همراه اول در اومد از فیلترینگ و میتونید با نت همراه اول برید داخل بازی. اگه بالا نبرد بازی یه بار ببندید، حالا پرواز بزنید دوباره. برای نت رایتل یا ایرانسل باید با فیلتر شکن برید. فیلتر شکنایی که من ازش استفاده میکنم، یه دونه این عکس مارمولکه، یه دونه عکس این آتیشه، اینا دوتا. ما حالا اینو وصل کردیم. اگه خواستید لینک این دوتا رو داخل کانال تلگرام میذارم که لینکش رو میذارم داخل دیسکریپشن و شما بیایید از اونجا بردارید. میریم داخل فری فایر. بچه این پینگی که الان دارم به شما میگه هلوشه 200 تا 90 نوسان پینگ داره. بعضی موقع اگه نتتون هم ضعیف باشه تا 400 تا 999 هم میره. بچه اول وارد گیم میشیم. بچه اگه اینو زد هیچ مشکلی نداره، یه بار دیگه بزنید رو هم و مشاهده میکنید. خب بچه الان گیمتون بالا آورد. قبل از اینکه با فیلتر شکن برید میدیدید اینجا اصلا بالا نمی آورد واسهتون. نگاه کنید بچه الان بینه سبز زده، سفیده. میاید اینجا میرید داخل ماب تمرینی و استارت کنید. و بچه همینطوری که وارد شدید پینگ رو مشاهده کنید. یه ذره الان من یه جایم بچه شرمنده، یه ذره باید وایسید چون پینگ خرابه الان و من جای درستی نیستم، اصلا نتم اصلا درست نیست. باید یه ذره تحمل کنم تا نت درست. بچه الان که مشاهده میکنید پینگ 199 470 الان با اینکه پینگ خوب نیست اینجوری به ما نوست میده، ولی من جای درست بشینم پینگ درستی به ما میده. و بچه الان خدا کنه پینگ بیاد پایین. بچه نگاه کنید نوسان پینگ داره. صد 18 113 120. شرمنده بچه ها، من نمیتونم جوری خوب بزنم شما همونجوری که مشاهده میکنید همه تیراتو تو بدن انمی ریجستر میشه. چیزی که خیلی خوبی هم شما میده. بچه این تایم ویدیو زیاد میشه. اگه بخوام حرف اضافی بزنم ممنونین که ویدیو منو تماشا میکنید. لطفا یه حمایتی هم از من بکنید و خیلی فیلتر شکنایی جوابی هستم برای فری فایر. الان یه دونه ویدیو میخوام آپلود کنم، ویدیوی بلنده، نمیدونم چند ثانیه طول میکشه. آموزش کاستوم میخوام براتون بذارم. خب بچه الان فیلتر شکنمو بس و
ما میتونیم به راحتی فری فایر بازی کنیم. لینک چنلم میذارم داخل دیسکریپشن، شما بیاید بردارید. فعلا خدا نگهدار.